هی مارکوس، هر چه سریعتر باید از اینجا فرار کنیم. اینجا امن نیست. رابرت، اگه پشه بودم بازم دوستم داشتی. چی؟ مارکوس ببین، الان اصلا وقت خوبی برای پرسیدن این سوال نیست. جنازه ها رو ببین، ما در خطریم. داشتی. آره تو هر چی باشی من دوستت دارم مارکوس، ولی الان باید فرار کنیم تا بتونیم نجات پیدا کنیم. مارکوس میشه بهم بگی چرا انقدر داری بهم نزدیک میشی؟ میشه نری تو حلقم؟ به شدت به وی پی ان نیاز دارم رابرت. مارکوس چقدر بهت گفتم یه دوست دختر پیدا کن. من خودم از آب گرم کن وی پی ان استفاده میکنم. بهت قول میدم اگه زنده برگردیم خونه برات یه اکانت میخرم. هی میشه انقدر نزدیک من میشه بگی کجا داریم میریم؟ بالخ. چی؟ رابرت، ماهی. خب این چه ربطی به سوال من داشت مارکوس؟ من فقط میخوام بدونم الان کجا داریم تو ماهی رو انگوش کردی رابرت. چی؟ خودم دیدم گفت آی. هی چی داری میگی؟ معلومه که من هیچ وقت این کارو رابرت پخیمه. هی من این یه بارم یه چیزی رو گردم بگیر. من این کارو نکردم. من هیچ وقت علاقه‌ای ندارم که با ماهی همچین کاری بکنم. ست مغز و رابرت. چرا؟ این آدم ماهی میکنه. من هیچ وقت این کارو